سمیرا منومنی کرد و گفت رکسانا، داداش کاوم برگشته تهرون. انگار یه سطل آب یخ خالی کرد رو سرم. دهنم نیمه باز مونده بود و به زور حتی نفس میکشیدم. با تشر ناظم مدرسه سمیرا بازوش از چنگم بیرون کشید و رفت و من موندم و ته مونده یه دنیایی که روی سرم آوار شده بود. نفهمیدم چطور وارد سالن امتحانات شدم و روی صندلی نشستم. کاوه رفته بود. به همین راحتی. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. نفهمیدم چطور وارد سالن امتحانات شدم و روی صندلی نشستم. کاوه رفته بود. به همین راحتی. باورش واسه منی که ازش یه بت ساخته بودم اصلا راحت نبود. انگار تموم خواستش از این عشق رسیدن به تن من و بی آبرو کردنم بود. کتاب خواستش رسید، دمشو گذاشت رو کولش و فرار کرد. با یه حال زار امتحانمو دادم و از مدرسه زدم بیرون. هر چقدرم سمیرا از پشت سر صدام زد وای نستادم. آقام تو اتولش چش به راهم نشسته بود و من پاک فراموش کرده بودم که باید پالتوی پشمیم رو از مغازه مجید بگیرم. تو اتول که نشستم آقام بیشتر از قبل اخماش در هم بود. شاید خیال میکرد صورت گرفته و بغ کرده من واسه نخواستن پسر حاج حسن بیچاره است. آقام عصبی بود. اینو از فشار پاش روی پدال گاز میفهمیدم. آخرین امتحانت بود. گیج و گنگ نگاش کردم. باورم نمیشد با هم حرف زده باشه. منتظر نگاهم میکرد که سر تکون دادم و گفتم بله آقا جون. با اطمینان سر تکون داد و نگاهش رو ازم گرفت. خوبه. پس میگم فردا شب بیان قال قضیه رو بکنن. بی حرف تو صندلی فرو رفتم و چشمامو روی هم گذاشتم. چی میتونستم بهش بگم؟ اصلا روی حرف زدن نداشتم که بخوام حرفی بزنم. از اون لحظه انگار زمان افتاد رو چرخ سه چرخه مشباقه رو تون تون چرخید. آقا ممدن کل فامیلو خبردار کرد تا که خبر به گوش زندایی فوزی و خانواده‌اش برسه. دوباره خانجون و قرقراش به جون زیور. دوباره منو کس کردن گوشه اتاق. دوباره حیات خیس خورده و سرمایه هوایی که سنگو میترکون. پنجشنبه شب شد و کل چراغای خونه روشن. مسخره است که بگم حتی توی اون شرایطم امید داشتم هر لحظه کاوه از دیوار حیات بپره تو خونه و نجاتم بده. یا که زندایی فوزیه و حاج خانم جای خانواده حاج حسن پشت در حیات باشن و بیان که آقامو راضی کنن. ولی زهی خیال باطل. نه خبری از کاوه بود و نه خانواده‌اش. پشت در حیات خانواده حاج حسن بودن و چند تا از بزرگای فامیلشون. آقامم ننه باجی خانم و خانم و بزرگا رو دعوت کرده بود. ولی هیچ کدوم نیومدن تا به آقام نشون بدن دلشون با این وصلت نیست. از پشت پنجره اتاق دیدمش. کت و شلوار مرتبی تنش کرده بود و موهای خرمایی رنگش رو خیلی خوشحال از شونه زده بود رو به بالا. دست گل توی دستش اونقدر بزرگ بود که به زور میتونستم تیپ و قیافه محتاجی که پشت سرش وایساده بود و ببینم. آقا حاج حسن وسط چله زمستون تو حیاتی که هنوز نم داشت و من حتی از دیدن آب یخ بسته یه گوشه ی حیات لرز میافتاد به جونم، همدیگر رو سفت در آغوش گرفته بودن و قاقاه میخندیدن. دلم از دیدن ذوقشون گرفت. از دیدن چشمایی که ستاره بارون شده بود، از ذوق وسطی که آرزوی هر جفتشون بود. خانجون در اتاقو بی هوا باز کرد و من ترسیده پرده اتاقو انداختم. ولی دیگه دیر بود و خانجون متوجه دید زدن یواشکیم شده بود. لبخند با نمکی زد و گفت چشمم روشن رکسانا خانم. پسر مردم رو دید میزنی؟ من اون لحظه حتی دلم به حال صورت گل انداخته از ذوق خانجونم هم میسوخت. به حال اون کت و دامن بنفش رنگ خوش دوخت و اون موهای مصری کوتاه شده و صورت تازه بند انداخته. صورتی لبخند زدم و اون با ذوق آیت الکرسی خوند و تو هوا فوت کرد به سر تا پا. چشمم کف پات شدی ماه شب 14. یالا بیا بیرون دیگه اومدن. نگاه آخر رو به تصویر دختر توی آینه انداختم. پیراهن بلند گلبهی رنگی که خاله ملوک واسم دوخته بود و تنم کرده بودم. با جوراب شلواری سفید مدرسم. موهای بلندم و به دستور خانجونم دورم ریخته بودم و گل سر سفیدی به یه طرف از سرم زده بودم. نفس عمیقی کشیدم و از اتاق زدم بیرون. پیرزن خمیده‌ای که به زور عصا راه میرفت جلوتر از همه وارد سالن شد و تا چشمش به من افتاد کمرش رو صاف کرد و به زبون ترکی قربون صدقه سلیقه نوش رفت و دستش رو سمتم دراز کرد و من هول زده باهاش دست دادم. خانجون در حالی که لبخند خجلی به لب داشت با چشم و ابرو بهم اشاره کرد که دستش رو ببوسم و من تازه اون لحظه فهمیدم منظور پیرزن چی بوده. بعد از اون زهر خانم و مهتاج وارد شدن و بعدش حاج حسن و آقامو در آخرم عمران.
دست گل سمتم گرفت و لبخند محجوبی زد. دلم حتی به حال اونم سوخت. به حال رخت و لباس دامادیش و ذوق تو نگاهش. همونطور که سرمو پایین انداخته بودم تشکری کردم و گل ازش گرفتم و به فرما زدم که برن سمت مهمونخونه. زیور منقل کوچیک اسفندش رو دور تا دور اتاق چرخوند و آخر سرم 3 دور سر من تابش داد. نگاهم به خونچه شیرینی بزرگی بود که جلوی پای مهتاج قرار داشت. زهره خانم پیچ و تابی به گردنش داد و لبخند گل و گشادی زد و گفت: حاجی، امشب نمیذارم دیگه بحث و با فرش و فروش باز کنید. همین اول بسم الله اجازه بدین دهنمون رو شیرین کنیم. با خنده آقا موهاش حسن، زهره خانم سوق زده گوشه خونچه شیرینی رو چاک داد و جعبه انگشتر رو از کیفش بیرون کشید. عروس خوشگلم، بیا اینجا مادر. مهتاج تو هم پاشو این شیرینی رو بچرخون، همه دهنشون شیرین بشه. مهتاج این روز اول نبود. احساس می‌کردم کمی پکر و دلخور نگام میکنه. اما زهره خانم سر از پا نمیشناخت و خنده از رو لبش کنار نمیرفت. مهتاج ناچارن خونچه شیرینی رو چرخوند و به من که رسید خیره نگام کرد. دستم توی دستای زهره خانم بود، چشمام به نگاه سنگین و خیره مهتاج. با صدای گل زدن زهره خانم بیخ گوشم سر جام تکونی خوردم و چشم از مهتاب گرفتم و دوختم به انگشتر تو دستم. یه انگشتر سفید رنگ پر از نگینای ریز و درشت. خیلی قشنگ بود. اونقدری که تو این شرایط سخت و نفسگیر لبخند به لبم آورد. سر که بلند کردم با چشمای مشتاق عمران برخورد کردم. لبخند شیرینی به لب داشت و با ذوق نگام میکرد. دلم میخواست تموم اتفاقای اون شب و تو مشتم جمع کنم و ببرم به زمان دیگه. یه جای غیر از اونجا. یه وقتی غیر از اون وقت. جایی که با بغض نگاش نکنم. وقتی که خودم و لایق اون همه احترام بدونم و با هر نگاه سنگین مهتاج ته دلم نلرزه. اون شب قشنگ بود. حتی میشه گفت زیادی قشنگ. زهره خانم پارچه منجقتر قشنگی از کیفش بیرون آورد و دست خانجونم داد. حاج حسن با اجازه آقام صیغه محرمیتی بین من و پسرش خوند و زهره خانم و مادر شوهرش نقل هلدار روی سرم ریختن. آخر شب بود و موقع رفتن. اما عمران این پا اون پا میکرد واسه حرف زدن باهام. اینو نه تنها من که حتی تموم آدمای مجلس فهمیده بودن. حاج حسن با خنده ضربه‌ای پشت کمرش زد و گفت: بابا جان، راحت باش، حلال خودته. ولی فعلا فقط در حد چند کلوم حرف زدن. به پا پیازداغش رو زیاد نکنی. با این حرفش همه خندیدن و عمران سر شد از خجالت. و من ته دلم بیشتر از قبل خالی شد. چی کار داشتم میکردم؟ گناه عمران چی بود؟ حاج حسن دست آقامو گرفت و برد تو حیاط و بقیه هم به تبعیت ازش از اتاق رفتن. من موندم و عمرانی که هنوز هم صورتش سرخ بود. احساس خفگی بهم دست داده بود. انگار که تازه فهمیده بودم دارم چه خبطی میکنم. رکسانا، راضی هستی؟ بغض کرده نگاش کردم. کاش میشد درد دلمو بهش بگم. کاش میشد بگم تو چه منجلابی گیر کردم و دارم خفه میشم. اصلا کاش همش یه خواب بود، یه کابوس. یه کابوس تلخ که یهو بپرم از خواب و تنم خیس از عرق سردی باشه که از ترس این کابوس به تنم نشسته. سر تکون دادم و گفتم: بله. لبخند زد و سرشو خم کرد تا نگاه دوخته شده به گلای قالیم رو بکنه. فردا صبح میام دنبالت، بریم تو شهر یه چرخی بزنیم. گونه‌هام گر گرفته بود از نگاه نافذ و فاصله کمش با صورتم. ترسیده نگاهی به در نیمه باز مهمون خونه انداختم. آقام گرم صحبت با حاج حسن بود و خانجونم مشغول برنامه‌ریزی با زهره خانم. اما مهتاج زیر چشمی ما رو نگاه میکرد. خجالت زده دستی به صورت داغم کشیدم و گفتم: اما آخه آقام. مهربون خندید و گوشه چشماش شیم برداشت. نگران حاجی نباش، اون با من. ناسلامتی الان محرم همین دیگه. حرف از محرمیت که میزد توی دلم خالی میشد از ترس از حقیقت تلخی که با دیدن عمران و خانواده‌اش هی به چشمم تلختر میشد. رکسانا، هرزده نگاش کردم و گفتم: بله. کجاست اون زبون دو وجب و نیمت؟ چرا اینقدر آرومی؟ نکنه هنوز با دلت کنار نیومدی؟ اونقدر مظلوم حرف میزد که دل سنگم واسش آب میشد. چه برسه به منی که اون لحظه کرور از آب وجدان جمع شده بود رو دلم. دل بکن دیگه بابا جان، دیر وقته. با صدای حاج حسن که این جمله را ادا کرده بود، عمران لبخند خجلی زد و چشم ازم گرفت. وقتی رفتن شدم عین زخم خورده‌ای که گرمای داغ نشسته روی تنش بعد از ساعت‌ها فروکش میکنه و تازه درد زخمش رو حس میکنه. خونه که خالی از همه مهمونا شد، تازه فهمیدم چی به سرم اومده. گیج و منگ وسط خونه ایستاده بودم و به انگشتر طلایی تو دستم نگاه میکردم که خانجون بی هوا بوسه آبداری روی گونم نشوند و گفت: هزار ماشاءالله بهت مادر. ببین لیاقت تو یه همچین خانواده اصیل و با فرهنگی بود، نه اون پاپتیا. آقام با لبخند و ذوق نگاه میکرد و من ته دلم آشوب بود. خانجون نذاشت دست به سیاه و سفید بزنم و فرستادم تو اتاق تا استراحت کنم.
و خودش با کمک زیور افتاد به جون خونه. گوشه اتاق نشستم و انگشتر نشون عمران رو از انگشتم بیرون کشیدم. زیبا بود و چشمگیر، ولی من هیچ وقت فکرشو نمی کردم که یه همچین شبی انگشتر نشون کسی جز کاب مهمون انگشتم بشه. با تقه کمجونی که به در اتاق خورد انگشتر رو دستم کردم و دو زانو نشستم. آقام رختای پلو خوریش رو با پیژامه راهش عوض کرده بود. ته نگاهش یه آرامشی بود که جیگرم آتیش میزد. کنارم نشست و دستشو دور گردنم حلقه کرد. آقام در عین مهربونی خیلی جدی و با صلابت بود. و آخرین باری که اینجوری بغلم کرده بود برمیگشت به زمان بچگی. اون زمان که یه دختر بچه 4-5 ساله بودم و تا جایی که جا داشت خودمو واسش لوس می‌کردم. اما اون شب با اینکه تشنه آغوشش بودم خودمو لایق محبتش نمیدونستم. با خنده و خوشرویی گونمو بوسید و گفت: حالا شدی یه خانم تمام و کامل و عاقل. آقا جان، قول میدم پشیمون نشی. من همیشه بهترینا رو واسط خواستم. از عمران بهتر وجود نداره. مطمئنم. نگاهم به سیبیلای پرپشت سیاه رنگش بود که بعد از بوسیدن من کمی نامرتب شده بود. سکوتم رو گذاشت پای حجب و حیای دخترونه و دستی به پر سیبیلش کشید و پیچش داد رو به بالا و گفت: درستم که تموم شده. شکر خدا عمرانم آقا و فهمیده است. از خدا چه درس بخونی بری دانشگاه. بعد عروسی میتونی بشینی بخونی واسه دانشگاه رفتن. اینجوری خیال منم تختره. اسم عروسی رو که آورد حس کردم یکی چنگ انداخته به گلوم و داره خفم میکنه. به سرفه افتادم و آقام به هول و ولا افتاد و زیور رو صدا زد تا واسم آب بیاره. اونقدر سرفه کرده بودم که احساس کردم رگ کنار شقیقم داره میترکه. صورتم خیس از اشک بود و آقام و مادرم و زیور ترسیده بالا سرم وایساده بودن. خدا مرگم بده خانم جون. به خدا چشمش زدن. اون پیرزنه داشت با چشماش میخورد بچه رو. خان جون همینجور که پشت کمرمو ماساژ میداد سر تکون داد و گفت: وایسادی چی میگی زیور؟ برو یه تخم مرغی چیزی واسه بچم سیاه کن. یالا. بی خیال از نگاه خیره و نگران آقام و اشکام اجازه باریدن دادم. بهترین موقعیت بود که به بهونه‌ای خودمو خالی کنم. زیور ظرف اسفند رو بالا سرم تاب داد. با خانجون به زور یه لیوان آب خالی کرد تو حلقم. نفس عمیقی کشیدم و اشکامو پس زدم. نگرانی و ناراحتیشون عذابم میداد و دلم نمیخواست بیشتر از این عذابشون بدم. لبخند زورکی روی لبم نشوندم و گفتم: من خوبم بابا. چرا اینقدر گندش میکنید شما؟ به خدا یه لحظه حس کردم 2 سالمه و شیر پریده تو گلو که شما اینجور خودتونو باختید. زیور همونجور که یه تخم مرغ و یه تیکه زغال دستش بود زیر لب یه چیزایی میگفت و تون تون روی تخم مرغ خط میکشید. آقام که از حالم خیالش جمع شد از جاش بلند شد و تو آستونه در اتاق وایساد. راستی فردا صبح عمران میاد سراغت، با هم برید جایی. حواست باشه منتظرش نذاری همین اول کاری. اسم عمران که میومد چشمای آقام برق مینداخت و لبای خانجونم به خنده کش میومد. چشمی گفتم و خستگی رو بهونه کردم واسه خواب تا خانجون و زیور دست از سرم بردارن و من بمونم و فکر و خیال تا خود سحر. فکر به کاوه و نارویی که بهم زده بود. چطور دود شد رفت هوا تموم اون عشق و عاشقیا. 4 سال تموم عاشقش بودم و یه بنسیر گوشم لفظ عشق میخون. ولی به محض اینکه به خواستش رسید دومشو گذاشت رو کولش و الفرار. مطمئن بودم خبر مهمونی امشب به گوشش رسیده و همین که هیچ کاری نکرده بود بیشتر داغونم میکرد. انگار که تموم هست و نیستم رو پای هیچ باخته بودم. تا خود صبح چش رو هم نذاشتم. چطور میتونستم آروم باشم وقتی که لحظه به لحظه بیشتر از قبل توی باطلاق بیچارگی فرو میرفتم. هوا روشن شده بود و من هنوز کس کرده کنج اتاق لحاف سبز رنگم رو تو بغل گرفته بودم و زور زده بودم به سقف آسمونی که رفته رفته روشن‌تر میشد. صدای قلقل سماور زغالی خانجون و آواز سنتی رادیوی آقام در هم شده بود. بی‌حوصله سرم رو روی زانوم گذاشتم و دعا کردم کسی سراغم نیاد، حتی عمران. ولی دعام بیفایده بود. صدای پای خانجون رو که شنیدم هول زده دراز کشیدم و لحاف رو روی سرم کشیدم. رکسانا جان، پاشو قربونت برم. یه کم دیگه آقا عمران میاد سراغت. دلم میخواست داد بزنم بگم ولم کنید، بذارید به درد خودم بمیرم. ولی گناه اونا چی بود؟ خطایی بود که خودم کرده بودم و خودم به تنهایی باید تقاصش رو پس میدادم. گرچه آخرش دودش توی چشم هممون میرفت. کلافه سرم از لحاف کشیدم بیرون و گفتم: آخه کی سر سیاه زمستون میره شهر رو بگرده که ما دومیش باشیم؟ خانجون اخماشو در هم کرد و گفت: اوقات تلخی نکن مادر. پسر به این خوبی. والا ما که از خدامونه شوهرمون بگه بیا ببرمت بیرون. حالا سر سیاه زمستون و سر سبز بهارش فرق نداره. یالا بجون ببینم. هر چقدر من کلافه و سردرگم بودم به جاش خانجون ذوق داشت. لباسای تو کمد رو بیرون میکشید و بهتریناشو کنار هم میذاشت.
چی میخوای بپوشی؟ به نظرم این شلوار مشکیه رو بپوش با این ژاکت که خاله ملوک بافته. راستی پالتوت کجاست؟ بعد انگار که تازه یادش افتاده باشه پالتوی پشمی جدیدمو توی مدرسه جا گذاشته بودم، برگشت نگام کرد و من از ترس قلبم به تپش افتاد. اخماشو در هم گره کرد و گفت نکنه یادت رفت بیاریش. دختر مگه عاشقی؟ بغضم گرفت. عاشق بودم، ولی دردم فرای عشق بود. من از عشق خنجر خورده بودم و دردم قایم کردن جای زخمی بود که میخواستم از همه مخفی کنم. خانجون که خیال میکرد با این حرفش منو یاد عشق و عاشقی با کاوه انداخته، زیر لب لا اله الا اللهی گفت و دوباره شروع کرد توی کمد دیواری گشتن. پاشو دختر، پاشو یه آبی به صورتت بزن و بیا اینا رو بپوش، الاناست که برسه. ناچار از توی رخت خواب بیرون اومدم و راه افتادم سمت مسترا. چند تا مشت آب سرد پاشیدم به صورتم و یه نگاه تو آینه به خودم انداختم. زیر چشمام سیاه شده بود و رگه های سرخی توی سفیدی چشمم جا خوش کرده بود. نفس عمیقی کشیدم و همون جور که آب از صورتم چکه می‌کرد برگشتم تو اتاق. خانجون هنوزم درگیر لباس انتخاب کردن بود. خندیدم و گفتم همدم خانم، مگه شما نبودی میگفتی دختر من گونیم بپوشه بهش میاد؟ پس این همه هول کردن چیه دیگه؟ سرسری نگام کرد. اون واسه وقتی بود که چشمات برق میزد و لبات عین گل انار بود. نه الان. یه نگاه به خودت انداختی؟ زبونم لال، انگار مرضی چیزی گرفتی. قیافت شده عین زنایی که چند تا شکم زاییدن و 1000 جور کار سرشون ریخته. چته تو دختر؟ انگار زوری شوهرت دادیم به یه پیرمرد پامنقلی. جمع کن خودتو. با لبه آستینم نم صورتمو گرفتم و لبخند محوی زدم. همدم خانم، این رنگ و روی رفته مال فصل امتحاناست. یکم بگذره خوب میشم. خانجون سری تکون داد و لباسای انتخاب شده رو سمتم گرفت. ببینم چی میکنی یا دخترم. به زور لبامو کش دادم و لباسا رو ازش گرفتم. ورختامو جلو روش عوض کردم. الحق که خوب انتخاب کرده بود. شلوار کتونی مشکی دمپا و ژاکت بلند توسی و کلاه و شال مشکی. موهامو دورم ریختم و پالتوی قدیمی تنم کردم. خانجون با ذوق نگام میکرد و من کلافه از این نگاه خیرش دست و پام به هم گره میخورد. با صدای زنگ در خونه خانجون عین بچه‌ها کف دستاشو به هم کوبید و گفت آها بفرما، درست سر ساعت. ماشاءالله بهش، چقدر آقاسین پسر. ساعت 8:30 صبح بود و عمران قرار بود منو واسه صبحونه ببره بیرون. وقتی هولکی سعی داشتم چکمه‌هامو پام کنم، خانجون کنار گوشم لب زد. رکسانا مادر، عمران هر چقدرم آقا و متین باشه تهش یه مرده. مبادا سرگرم بشی باهاش بره تو خلوتی جایی یا تا وقتی عروسی نکردین تو دختر این خونه‌ای، نزنه اون. قلبم با این حرفه شروع کرد به تپیدن. به زور زیپ چکمه‌هامو بستم و بدون اینکه نگاش کنم گونه‌اش رو بوسیدم. چشم همدم خانم، چشم. زیر لب وردی خوند و به سر تا پام فوت کرد. عادت همیشگیش بود. خدا بعد از کلی نصر و نیازی که از تو دلیاشو واسش نگه داشته بود و اون هر سال روز تولد حضرت زهرا سفره نظری پهن می‌کرد با سعدای نصرش و تشکر از خدا. با یه عذاب وجدان وصل نشدنی ازش فاصله گرفتم و راه افتادم سمت در حیاتی که هنوز عمران پشتش منتظر بود. در باز نشده عطر فرنگی و خوشبوش پیچید زیر دماغم. بوی دارچین و کمی گل زنبق. تازه یادم افتاد که من هیچ عطر و ادکلونی به خودم نزدم و این گزینه اسیر دست همدم خانم در رفته بود. چفت در رو باز کردم و با صورت خندونش روبرو شدم. اونقدر خوش لباس بود که نمیشد چشم ازش برداشت. گردن کشید تا از پس هیکل ریز میزه من به خانجونی که توی ایوون وایساده بود سلام بده. تمام مدتی که عمران گرم شاه سلامتی کردم با خانجونم بود، من حواسم به جز لباساش بود. به کت و شلوار کرم رنگ و پیراهن قهوه‌ایش که عجیب همخونی داشت با کمربند و کفش چرمی که از 100 فرسخی داد میزد از چرم علا درست شده. رکسانا خانم، نمیخوای اجازه بدی درو ببندم؟ دستپاچه نگاش کردم. صورتش انگار همین چند دقیقه پیش اصلاح شده بود و برق میزد. خجالت زده سر تکون دادم. از جلوی در کنار رفتم و واسه خانجون دست تکون دادم. عمران شونه به شونم راه میرفت و قدماش آرومو کشیده بود. ریز به ریز رفتاراش به چشمم میومد. چیزی که تا قبل از اون کاری که کاوه باهام کرد اصلا به چشمم نمیومد. در جلوی اتولشو واسم باز کرد و به حالت نمایشی واسم تا کمر خم شد تا روی صندلی بشینم. رفتاری که فقط از بازیگرای فیلم‌ها رو پرده سینما دیده بودم. روی صندلی نشستم و دور و برمو نگاه کردم تا مطمئن بشم کسی از اهل محل شاهد این اتفاقا نباشه. محلمون محله شلوغی نبود، ولی انگار یه ترسی توی وجودم بود. ترس از خبر رسیدن این صحنه‌ها به گوش کاوه. خب رکسانا خانم کجا دوست دارن صبحونه بخورن؟ بریم یه کافه یا یه باغ؟ با اینکه خانجون تاکید کرده بود که جای خلوت نرم، اما انگار
از همهمه و شلوغی شهر بیزار بودم. بی فکر لب زدم. باغ، دلم طبیعت میخواد. لبخند دلنشینی زد و اتو رو روشن کرد. ای به روی چشم، شما با ما قهر نباش، باغم میبرمتون. ناخودآگاه لبخند نشست رو لبام. بارامش رانندگی میکرد و من تموم حواسم به کوچه پس کوچه های محل بود. به تموم بنبستایی که با کاوه قرار و مدار میذاشتیم و همو میدیدیم. به سمیرایی که دیگه خبری ازش نبود. رکسانا خانوم، بی حرف نگاش کردم. از من بدت میاد؟ یه جور مظلومی این حرفو زد که از خودم بیشتر بدم اومد. سر تکون دادم و گفتم نه به خدا. پس چرا دلت نمیخواد با هم حرف بزنی؟ منو منی کردم و گفتم خب چی بگم؟ من و شما تازه با هم نامزد کردیم. هیچ حرف مشترکی با هم نداریم. باید یکم زمان بگذره. کمی امیدوار شد و صورتش جون گرفت. خب پس امیدی هست. دوباره نگاه ازش گرفتم و دوختم به پنجره. راه بیرون شهر رو پیش گرفته بود و من دیگه هیچ حرفی نزدم و اونم برای باز کردن بحث هیچ تلاشی نکرد. شاید نیم ساعت یا 40 دقیقه‌ای توی راه بودیم و تمام این مدت بینمون سکوت بود و اونقدری حرف نزده بودم که انگار لبام به هم چسبیده بودن. به بیرون شهر که رسیدیم پیچی توی راه فرعی و من انگار تازه یادم اومد که یه هفته نیست که به زور تمام آرزوهای دخترونم از دست دادم. ترسیده تو خودم جمع شدم و به در اتومبیل چسبیدم. کجا داری میری؟ چرا از اینجا پیچیدی؟ شوکه از لحن وحشت زده و صدای لرزونم بی هوا پاشو روی ترمز فشار داد و من از پشتی صندلی کنده شدم. چرا ترسیدی؟ رکسانا، مگه خودت نگفتی باغ؟ خب دارم میبرمت باغ دیگه. هنوزم با ترس نگاش میکردم. حق داشتم. من قد چشمام به کاوه اعتماد داشتم و حق داشتم بعد از ضربه‌ای که بهم زده بود از سایه خودمم بترسم. میخوای برگردیم؟ به خدا نمیخواستم ناراحتت کنم. به خاطر خودت آوردمت اینجا. ببین اون جلوتر یه باغ رستورانه. خیلی باصفاست. شلوغم هست. یه جوری به شلوغ بودن باغ اشاره میکرد که میشد فهمید به دلیل ترسم پی برده. آب دهنمو قور دادم و به زور لب زدم. نه خوبه. بریم. با دودلی نگام کرد و وقتی دید چیزی نمیگم دوباره راه افتاد. اما صورتش به شدت پکر رو گرفته بود. جلوی باغ رستوران نگه داشت و قبل از اینکه اتومبیلش رو خاموش کنه برگشت سمتم. رکسانا، مطمئنی؟ به خدا نمیخوام معذبت کنم و تو انگار خیلی از من میترسی. بغض کرده لب زدم. نه خوبم. خوب که نبودم، ولی مجبور بودم وانمود کنم حالم خوبه تا توجه کمتری به خودم جلب کنم. عمران هنوزم پکر بود و اینو از زخمای در همش میفهمیدم. در اتومبیل رو واسم باز کرد و کناری وایساد تا وارد باغ بشم. زمین پر از برف بود. باز شدت سرما سطح برف سفت و یخ زده بود و من به زور میتونستم راه برم. میخوای دستمو بگیری رکسانا؟ واسه راحت راه رفتنت میگم. ننه باجی خانم همیشه میگفت مارگزیده از ریسمون سیاه‌سفیدم میترسه. حکایت منی بود که از دست حمایت عمرانم وحشت داشتم. سر تکون دادم و گفتم نه ممنون، خودم میتونم. دستشو پس کشید و به سختی تونستم راه یخزده باغو پیش برم و برسم به آلاچیقی که دور تا دورش با نایلون پوشونده شده بود. اینجا خوبه، نه زیاد شلوغه نه خیلی خلوت. انگار فهمیده بود دردم چیه. هم از شلوغی و هم همه بیزار بودم و هم از تنهایی و خلوت وحشت داشتم. چکمه هامو در آوردم و وارد آلاچیق شدم، ولی عمران نیومد. نگاهش دلخور بود یا من اینطور حس می‌کردم نمیدونم. کس کردم کنج آلاچیق و دور تا دورم و نگاه کردم. فضای باغ پوشیده از برف بود و زیبایی خاصی داشت و من اگر رکسانای همیشگی بودم زمین نمیشستم. خب منم رفتم سفارش صبحونه رو دادم و گفتم یه منقل بیارن تو آلاچیق که سردت نشه. سعی کردم نگاهم قدردان باشه و کمی از تلخی رفتارم کم کنم و آهسته گفتم دست درد نکنه، اتفاقا خیلی گرسنمه. انگار که از نرم شدنم جون گرفته باشه لبخندش کش اومد و کف دستاشو به هم مالید. سرده ولی با صفاست. سورکی لبخند زدم و سر تکون دادم. حق عمران نبود که تاوان گناه کاوه رو پس بده و من داشتم به چوب حماقت خودم اونو تنبیه می‌کردم. اما منم گناهی نداشتم. هرچی بیشتر تلاش می‌کردم کمتر نتیجه می‌دیدم. هرچی بیشتر سعی می‌کردم به عمران نزدیک بشم کمتر موفق می‌شدم. انگار بعد از کاوه دیگه قلبی توی سینم نبود که بخواد واسه کسی بلرزه. رکسانا جان، میخوام یه چیزی بپرسم ولی میترسم ناراحت شی. واسه داشت از فکر و خیال بیرون اومدم و بوسده نگاش کردم. راحت باش، بپرس. همون لحظه‌ای که عمران منومن میکرد واسه زدن حرفش، کارگر باغ با یه سینی بزرگ صبحونه پرده پلاستیکی آلاچیقو کنار زد. نگاهم به بشقاب املت توی سینی بود و فکرم پی حرف عمران که عجیب واسه زدنش تردید داشت. با اومدن صبحونه نمیدونم عمران
واقعا حرفشو فراموش کرد یا ترجیح داد با شکم خالی حرف نزنه؟ املت میخوری یا نیمرو؟ اینجا تخم مرغ و روغناشون محلیه. بذار یه لقمه واسط بگیرم، اون وقت میفهمی چی میگم. حرفی نزدم و عمران سر خود لقمه کوچیکی از املت و نون داغ واسم گرفت و با تردید دستشو سمتم دراز کرد. خجالت زده لقمه رو ازش گرفتم و زیر لبی ازش تشکر کردم. املت خوش طعمی بود و شاید اگه یه جای دیگه و یه وقت دیگه و توی یه حال بهتر میذاشتمش تو دهنم، طعمش تا سالها سر زبونم میمون. ولی من اون روز تو دلم آشوب و تو سرم غوغا بود. ته دهنم به تلخی میزد و حالم گرفته بود و اینو عمران خوب میفهمید. ولی سعی میکرد بروم نیاره. چند لقمه‌ای که کنارش خوردم خودمو کنار کشیدم و شروع کردم به چای ریختن از قوری استیل کنج منقل که عمران گفت، حاج خانم میگفت عروسم خیلی زبون داره و زبونش عین هندونه سرخ رسیده شیرینه. پس کن زبونت رکسانا خانم. جفت استکانا رو پر چای کردم و قوری رو سر جاش گذاشتم. راستش عمران خان، شما که میدونی این وصلت یه جورایی به خواست من نبوده. یعنی راستشو بخواین نمیدونستم چی بگم. آشکارا به من و من افتاده بودم و حرفم هیچ جوره کامل نمیشد. غم چشماشو گرفت و گفت، یعنی هنوزم دلت باهاشه؟ تند و عصبی قریدم. نه. تلخ خندید و رو ازم گرفت. این نهی که تو گفتی از 1000 تا آره بدتر بود رکسانا. یه نه پرتحکم که داد میزنه، پشتش خروار خروار عشق خوابیده. خب آخه چرا قبول کردی نشونت کنم؟ با بغضش بغضم گرفت و گفتم به خدا نمیخوامش دیگه. بی هوا قطره اشکی چکید روی گونم و اخمای عمران در هم شد. چون دیگه نمیخواش واسش چشماتو تر میکنی؟ ارزششو داره؟ هرسی اشکامو پس زدم و اخمامو در هم کردم. گفتم که نمیخوامش دیگه. پی چی میگردی؟ صدام کمی بلندتر از حد معمول بود و لحنم تند. چند لحظه ای سکوت کرد و بعد انگار حرفش یادش اومده باشه نگام کرد و گفت، یه حسی دارم رکسانا. حس میکنم یه مشکلی داری. چجوری بگم؟ یه غم عجیبی تو چشماته که اگه از خواستن نباشه، از یه درده، از یه ترس. احساس خفگی بهم دست داد. حس میکردم اگه یکم دیگه ادامه بده ازم میپرسه اون سوالی رو که نمیدونم چی باید جوابش رو بدم. دست باچه پریدم میونه کلومش رو گفتم، میخوام برم خونه. حالم اصلا خوش نیست. مشکوک نگاهم کرد. اما وقتی دید لجوجانه از جام بلند شدم، بی خیال حرفش شد و نفس عمیقی کشید. باشه، بریم. بی حرف از آلاچیق زدم بیرون و بی توجه بهش راهمو پیش گرفتم. باید یه کاری میکردم که خودش این نامزدی کوفتی رو به هم بزنه. ولی اون انگار خیلی بهم امید داشت و با وجود تمام بدرفتاریام بازم تحملم میکرد. عین دوباره قبلی کنارم وایساد و درو واسم باز کرد. خسته از جنگ افکار خودم رو روی صندلی انداختم و عمران با آرامش کنارم نشست. برف داشت دوباره سر میگرفت و گرمای دلنشین اتومبیل بعد از خوردن صبحونه چشمامو گرم کرده بود. سرمو به شیشه تکیه دادم و چشمامو رو هم گذاشتم، به خیال اینکه فکر کنه خوابم میاد و چیزی نگه. ولی انگار عمران عزمشو جزم کرده بود تا به جوابش برسه. رکسانا خانم، فکر نکن حال بدتو بهونه کردی میتونی منو سنگ قلاب کنی یا؟ هنوز کلی حرف دارم، ولی اول باید تکلیفم باهات مشخص بشه. نه حرفی زدم نه حتی لای پلکمو باز کردم. ادامه داد، رکسانا، اگه دردت خواستن اون یلغوز نیست چرا با من همچین میکنی؟ والا یه جوری رفتار میکنی آدم حس میکنه اذیت و آزاری چیزی دیدی. تنم خیس عرق شد و احساس گرمای بیش از حد کردم. دکمه های پالتومو باز کردم و کمی شیشه پنجره رو باز کردم. کی گفته من دردی دارم؟ زیر چشمی نگام کرد و پوزخند زد. اون دوتا چشمات که هر چقدرم سعی کردی ازم بدزدی انگار زبون دارن و داد میزنن. سر زدم به صورتش و گفتم، چشمای من غلط کردن دریوری تحویل اینو اون میدن. من نه خاطر کسی رو میخوام نه درد و مرضی دارم. دلخور نگام کرد و لب زد، من که چیزی نگفتم، فقط خواستم بگم اگه مشکلی داری به من بگو. خیر سرمون الان دیگه محرم همین، کمکت میکنم. یهو به سرم زد که همه چیزو بهش بگم و خودمو خلاص کنم. بهش بگم که درد لونه کرده توی چشمام چیه و چرا حالم خرابه. اینجوری هم خودمو خلاص میکردم هم اونو. شاید اینجوری خودش واپس میکشید و جفتمون از شر این وسط خلاص میشدیم. ولی نه روی حرف زدن داشتم نه جرأتشو. میترسیدم از عکس العملش و از نگاه‌های بعدش. اون روز عمران دیگه حرفی نزد و بردم خونه. موقع خداحافظی دلم بیشتر از همیشه واسش سوخت. انگار که داشتم اونو هم با خودم میکشوندم تو گندا. وقتی برگشتم خونه هنوز ظهر نشده بود.
و خانجون پشت پنجره چشم به رام نشسته بود و تا چشمش بهم افتاد عین اسفند رو آتیش پرید هوا. قربونت برم. برگشتی؟ خوش گذشت مادر. کجا رفتی؟ چی گفتی؟ از ذوقش و سوالای پشت همش خندم گرفت. خانجون صبر کن برسم، بعد اینجوری سینجیمم کن. رفتیم یه باغ رستوران، صبحونه خوردیم. همین. با ذوق براندازم کرد و گفت: هزار الله اکبر بهت مادر جون. نمردم و این روزا رو هم دیدم. والا نبودی زهره خانم زنگ زد گفت با آقات حرف بزنم زودتر تاریخ عقد رو مشخص کنی. بی حرف را همو کش کردم سمت اتاقم. و خانجون همون جور بلند بلند داد زد: رکسانا، این یه هفته تعطیلی تا شروع سورس بعدی و باید بیفتیم دنبال کارای عقد و عروسی. باز خوبه جهاز خریدن ندارم. همش آماده است خدا رو شکر. با حرفای خانجون دلهوره بدی افتاد به جونم. راستی داشتم میشدم زن عمران و این اصلا حقش نبود که بی خبر از همه جا این بلا سرش بیاد. همون روز موقع نهار خانجون سر بحث و با آقام باز کرد. میگم حاجی، خانواده داماد از خودشون زودتر عقد و عروسی رو بگیریم تا این دوتا برن سر خونه زندگیشون. فقط منتظر اجازه شما. آقام همون جور که لقمه غذاشو جویده نجویده قورت میداد نگاهی به من انداخت و گفت: والا منم از خدامه. چیکار کنم که محرم و صفر و عزای حسینی در پیشه، وگرنه واسه آخر همین هفته سروساتش رو راه مینداختم. مامان آهی از سر ندامت کشید و ضربه‌ای روی پاش زد و گفت: آخ خدا منو مرگ بده. پاک فراموشم شده بود. زهره خانومم از من بدتر. پس بهش خبر بدم که نمیشه فعلا. آقام یه جوری اخماش در هم بود که انگار من شب و روز ایام سالو کنار هم چیدم. و عزای امام حسین رو انداختم درست چند روز بعد از خواستگاری پسر حاج حسن. نه یارزن. بگو ساعت خوب کردم واسه 10 ربیع الاول. ظهر عقد میکنیم، شبم عروسی. 2 ماه زمان خوبی بود واسه اینکه با خودم کنار بیام و بتونم با عمران سنگامو وا بکنم. انگار امام حسین به دادم رسیده بود. تعطیلات بین 2 سورس عین برق و باد گذشت و من برگشتم مدرسه. خبر نامزدیم با پسر حاج حسن تو کل محل پیچیده بود و مدرسه هم ازش بی‌نصیب نمونده بود. سمیرا ازم دوری میکرد و منم دیگه رغبتی به هم نشینی باهاش نداشتم. در عوض باقی دخترها دورم میکردن و ازم سوالای مسخره میپرسیدن. از اینکه وقتی همو میبینیم چی بهم میگه و من چی جوابشو میدم. از لذت نامزدبازی که من هیچی ازش نفهمیدم و همیشه با جمله‌های 2 کلمه‌ای سر و ته حرفامونو به هم میآوردم. خوب یادمه چند روزی از عاشورا میگذشت. اواخر دی ماه بود و کم و بیش به شرایطم عادت کرده بودم. عمران هر از گاهی مهمون خونمون میشد و کنار خانواده‌ام با هم وقت میگذرون. ولی دیگه ازم نخواست دوتایی بریم بیرون. رابطه‌م با زهره خانم خوب بود. ولی مهتاج هنوزم نگاهش سنگین و پر از شک و شبهه بود. و گاهی حس می‌کردم از همه چیز خبر داره. و حتی روز نظریه عاشورای حاج حسن هر بار که نگاهم بهش میافتاد می‌دیدم که با اخمای در هم بهم زل زده و تا نگاهمون با هم برخورد میکنه چشم ازم میگیره. اما اون روزا اونقدر دغدغه فکری داشتم که مهتاج بی‌ارزش‌ترین بود واسم. تمام هم و غمم روزایی بود که با عجله از پی هم میگذشت و فاصله‌ام با تاریخ معین شده کمتر میشد. بعد از تموم شدن دهه محرم مامان و زهره خانم راه افتادن تو بازار پی خرید عقد و عروسی و من به بهونه درس و مدرسه خودم رو ازشون جدا کردم. چند شبی بود که به سرم زده بود با عمران حرف بزنم و همه چیزو بهش بگم که هرچه زودتر پا پس بکشه و من خلاص بشم از این شرایط زجرآور. مرگ یه بار، شیون یه بار. هر اتفاقی هم میافتاد بهتر از رسوایی شب عروسی و جنگ و دعواهای بعدش بود. تصمیم گرفتم تو اولین فرصتی که دیدمش پیشنهاد یه روز بیرون رفتن و دور زدن دوتایی رو بهش بدم تا بتونم حرفامو بزنم. اون روزا اونقدر ذهنم آشفته و خراب بود که سر کلاس مدرسه هیچی نمیفهمیدم و آشکارا درسم داشت افت میکرد. آخر هفته که رسید آقام خبر داد عمران واسه نهار میاد. عین همیشه خانجون یکی از خوش رنگ ترین لباسامو از کمد بیرون کشید و مجبورم کرد تنم کنم. از اضطراب حرفایی که قرار بود بهش بزنم پاهام سوس شده بود و کف دستام خیس عرق. 1 ساعتی از نهار خوردنمون گذشته بود که عمران با خجالت رو کرد به آقام و گفت: حاجی اجازه میدید من و رکسانا 1 ساعتی بریم بیرون یه چرخی بزنیم؟ آقام که انگار از خودش بود لبخند مغروری زد و پر سیبیلشو چرخون. باشه آقا جان، ولی این چشمات مواظبش باش. این دختر امید من و مادرشه. این مدت حتی روی نگاه کردن به صورت آقامم نداشتم و این حرفاش عذابم میداد. خانجون ذوق زده از جاش پرید و من فهمیدم میخواد واسم لباس آماده کنه. پاشو آقا جان، پاشو برو حاضر شو تا تاریک نشده برگردیم. چشمی گفتم و از جا بلند شدم. خانجون کل لباسای کمدو ریخته بود بیرون و عصبی زیر و روشون میکرد. با تعجب نگاش کردم و گفتم: دنبال چی هستی خانجون؟ دختر تو گیجی؟ پس کو اون پالتوی پشمی؟
نکنه هنوز نیاوردیش. با کف دستم روی پیشونیم ضربه زدم و گفتم آخ خان جون، پاک فراموش کردم. یکی دو بارم گشتم، اصلا تو کلاس نبود. شنبه میرم دفتر، اونجا سراغش رو میگیرم. سر تأسفی تکون داد و یه دست لباس کرم قهوه‌ای واسم انتخاب کرد. کم درگیری فکری داشتم، پالتوی جا مونده تو مغازه مجیدم بهش اضافه شد و به خودم قول دادم شنبه برم سر وقتش، هرچند که حتی فکر کردم به اون مغازه هم عذابم میداد. لباس که پوشیدم عمران دم در وایساده بود. اونقدر خوشحال بود که دلم به حالش کباب شد. بیچاره حتما خیال میکرد دل من رام عشق شده که ازش خواستم منو ببره بیرون. آقا موقع رفتن 1000 جور سفارش بهش کرد و عمران با خنده سرخم میکرد و چشم میگفت. کنارش که توی اتومبیل نشستم ضربان قلبم شدت گرفت. رکسانا، احساس میکنم دنیا رو بهم دادی. باورم نمیشه خودت خواستی بریم بیرون. کجا بریم الان؟ نفس عمیقی کشیدم و چشمامو روی هم فشار دادم. یه جای خلوت. باهات حرف دارم عمران. اونقدر سرخوش و خوشحال بود که نفهمید صدام از بغض میلرزه و رنگم از ترس پریده. دوباره همون راه قبلی رو پیش گرفت و از شهر زد بیرون. دوباره جاده فرعی و همون باغ رستوران قبلی. اتومبیلو که خاموش کرد عرق سر تمام وجودمو گرفت و بدنم بی‌حس شد. تا خواست پیاده بشه آستین کاپشنشو گرفتم و گفتم نه، لطفاً همینجا بشینیم. یه تای ابروشو بالا داد و متعجب نگام کرد. آخه اینجا بریم توی آلاچیق لااقل یه چایی چیزی بخوریم. عصبی سر تکون دادم و گفتم اینجا راحت ترم. میترسیدم بعد از شنیدن حرفام عصبی بشه و نتونه خودشو کنترل کنه. انگار کمی از رفتار هول و دست باشم ترسیده بود که صورتش درهم شد. خب لااقل بذار اتومبیل رو روشن کنم، یخ نزنیم. ترسیده نگاهی به دور و برم انداختم. پرنده پر نمیزد و جز 2 تا اتول پارک شده چند قدم اون طرفتر تا چند صد کیلومتری ما نشونی از موجود زنده نبود. خب بفرما رکسانا خانم. والا یه جوری ترس انداختی به جونم که با خودم میگم نکنه میخوای پسم بزنی. آب دهنمو قور دادم و سرمو زیر انداختم. نه، ولی این حرفا رو باید خیلی زودتر بهت میزدم. اما جرأتشو نداشتم. گرچه الانم خیلی دیر نشده. نفسی تازه کردم و زور زدم به صورتش. من خیلی خاطرش رو میخواستم. خیلی زیاد. اونقدری که حاضر بودم به خاطرش تا ابد شوهر نکنم اگه آقام راضی نشه. خیال میکردم اون هم منو میخواد. یعنی همش میگفت میمیره باسم. چه میدونستم همش دروغ و دغل بوده. ولی خب برخلاف تصورم به اینجای حرفم که رسیدم لبخندی زد و گفت رکسانا، تو خیلی سنت کم بوده واسه عشق و عاشقی. همه دخترای همسن تو با دیدن یکی عین اون خول میشن. البته ببخشیدا، ولی خب حقیقته. کلاف سر به زیر انداختم و انگشتامو تو هم گره کردم. قد چشام بهش اعتماد داشتم. اگه میگو فلان شبه من باور میکردم. خیال میکردم آقام فقط واسه آس و پاس بودنشه که نمیخوادش. میگفتم اونقدر جوفامو توی لنگی کفش میکنم تا آقام هم کوتاه میاد. عمران بی حرف و با دقت نگاهم میکرد و من دلهره داشتم واسه گفتن باقی حرفا. دستامو مشت کردم و شرمنده نیم نگاهی به صورت مشتاقش انداختم. نه نشونی از حرص و عصبانیت تو چشماش بود، نه خبری از رگ غیرت باد کرده. انگار داشتم ماجرای عاشقیمو واسه یه آدم غریبه تعریف میکردم و اون با جون و دل همراهیم میکرد. واسه همین دلو زدم به دریا و گفتم درست 6 دی ماه بود، روزی که قرار بود بیای خواستگاریم. امتحان داشتم و خواهرش خبر داده بود بعد از 3 ماه از تهران اومده. آخه واسه راضی کردن آقامو پر کردن جیبش برای آینده باید میرفت تهران. میگفت اونجا به کارگرا خوب پول میدن. دل تو دلم نبود واسه دیدنش. گفتم میبینمش و خبر خواستگاری شبو بهش میدم تا یه کاری بکنه. آخه طاقت آقام دیگه سر اومده بود. میدونستم اگه بیای خواستگاری دیگه کارم تمومه. تو کوچه پشتی مدرسه دیدمش. دلم تنگ بود و عقلم ناقص. یا شایدم اعتمادم بهش زیادی عمیق بود. بهش گفتم شب میای خواستگاریمو. نفهمیدم همین حرفم ممکنه چه عواقبی واسم داشته باشه. عمران میونه حرفم پرید و گفت رکسانا، قلبم داره میاد تو دهنم. میشه یکم کمتر پیچ و تابش بدی؟ بغض کرده چشم ازش گرفتم و لبمو با دندون گاز گرفتم تا اشکم سرازیر نشه و خیال نکنه میخوام حس ترحمش رو قلقلک بدم. زیر لب گفتم به بهونه حرف زدن کشوندم بقالی پسرموش تا به قول خودش رفع دلتنگی کنه. چه میدونستم واسم چه خوابی دیده. اونقدر قبولش داشتم که تو خوابم هم نمیدیدم بخواد بلایی سرم بیاره. کشوندم تو توی مغازه و به زور بیابرون کرد. به اینجا که رسیدم به حقیق افتادم و واسه خاطر اینکه بیشتر از این غرورم جلوی چشمش له نشه صورتمو با دستام پوشوندم.
صدای بهت زده و ناباورش توی گوشم پیچید که میگفت چی داری میگی رکسانا؟ یعنی چی؟ یعنی اون کثافت بهت تجاوز کرده؟ گریم اوج گرفت و شونه‌هام لرزید و بی خیال تهمونده غرورم شدم. اصلا غرور سیری چند. اونم در مقابل مردی که نشسته بودم و از بزرگترین خطای زندگیم واسش میگفتم. ببین منو رکسانا، قشنگ توضیح بده ببینم. بازومو گرفت تا برم گردونه سمت خودش، اما همین که گرمای انگشتش به تنم خورد یاد اون روز افتادم. وحشت زده خودم عقب کشیدم و دستامو آوردم بالا. به من دست نزن، برو عقب، دستتو بکش. باشه آروم باش، من که کاریت ندارم. دستاش به حالت تسلیم رو هوا بود و صورتش سرخ از حرص. رکسانا، بگو که همش دروغه واسه خاطر اینکه منو سرباده اونی. بگو که با هم نقشه کشیدین که با این حرفا منو دلچرکین کنین. به خدا اگه راستشو بگی خودم میذارم میرم. به حاجیم میگم من نخواستم. با صورتی که خیس از اشک بود نگاش کردم. کل وجودش التماسم میکرد که بگم همش یه نقشه کثیف بوده واسه دست به سر کردنت. که ای کاش اینجوری بود. سر تکون دادم و گفتم کاش همینی بود که تو میگی. کاش الان من همونقدر پاک و با ارزش بودم که تو فکر میکنی. چشمم گرفت و ضربه محکمی روی فرمون ماشین زد. خدا ازش نگذره. چطور تونست این کارو بکنه؟ رکسانا، چرا به کسی چیزی نگفتی؟ نگام کن. اون کارش به زور بوده. باید به آقات میگفتی. یا لااقل به همدم خانوم. اون کثافت الان کدوم گوریه؟ نکنه دمشو گذاشته رو کولشو در رفته. هان. سر تکون دادم و گفتم نمیدونم. فقط میدونم که اگه آقام بفهمه دق میکنه. نگاهشو ازم گرفت و روشو برگردون سمت بیابون. اما من فهمیدم واسه قایم کردن رد اشک چکیده روی صورتش بود. واسه همین روشو اونور کرده بود. زیر لب نالیدم. عمران، اینا رو نگفتم که خیال کنی میخوام خامت کنم. به خدا گفتم تا دیر نشده بهت بگم بهتره. میتونی با آقات بگی از حرف زدنم، چه میدونم راه رفتنم یا قیافم خوشت نیومده. ولی جون حاجی قسمت میدم حرفای امروزم جایی درس نکنه. عصبی برگشت سمتم. آخرش کشی دختر که تو بشی یه دختری که پسر حاج حسن معلوم نیست چرا نخواستتش و اون راست واسه خودش بچرخه. مگه نگفتی تو بقالی اون غلطو کرده؟ میشه با کمک صاحب مغازه ازش شکایت کرد. رکسانا، دودمانش رو به باد میدم. تلخ خندیدم و گفتم اینجوری دودمان من و خانواده‌ام به باد میدی عمران؟ فکر کردی اینجا هم عین فرنگه؟ ته تهش 4 تا شلاق میزنن بهش و خلاص. و من میمونم و یه بی آبرویی تو در همسایه و فامیل. اما اگه تو نامزدی رو بی سر و صدا به هم بزنی شاید خودش برگشت و اومد سر وقتم. پوزخند تلخی زد و گفت یعنی اون قدری بدبخت شدی که بشینی تا که شاید خودش بیا سر وقتت؟ به همین فلاکت حدت اینقدر اومده پایین؟ احساس میکردم با نگاهش داره سرزنشم میکنه. سرمو انداختم پایین و گفتم حقمه، هرچی سرم بیاد حقمه، ولی نمیخوام خانوادم این وسط پاسوز من بشن. عصبی سر تکون داد و سرشو به پشتی صندلی چسبون. حس میکنم دارم خواب میبینم رکسانا. یه کابوس تلخ که حاضرم هر کاری بکنم ولی مطمئن بشم که یه خواب بوده. رو سمت شیشه پنجره کردم و با بغض گفتم تو چرا قصه میخوری؟ خدا رو شکر هنوز که چیزی نشده، فقط یه انگشتر بوده. کمی مکث کرد. برگشتم سمتش. عاقلاً در صفیحانه نگاهم کرد و گفت به همین راحتی؟ رکسانا، من 5 سال تموم با رویای تو سر کردم. نمیگم عاشق و شیدات بودم، ولی میخواستمت. اونقدری که حتی هم کلاسیام و دخترای فرنگیم به چشمم نیومدن. حالا نشستی جلوم میگی یه بیشرف نابودت کرده. بعدم میگی چرا ناراحتی؟ هرچی باشه منم یه مردم. غرور دارم. شاید داد نزنم، هوار نکشم و چیزی خورد نکنم، ولی خودم خورد میشم. لبام لرزید و قطره اشکی چکید روی گونم. عمران، تنها کاری که ازم برمی اومد گفتن حقیقت بود. به خدا نمیدونی چی کشیدم این مدت. بیشتر از درد خودم نگران تو و آبروت بودم. الانم اینا رو گفتم که تا دیر نشده یه کاری بکنی. اصلاً هم به من فکر نکن. من از پس خودم برمیام. پوزخندی زد و اتومبیل رو روشن کرد. دیدم چه خوب از پس خودت بر اومدی. تنه شنیدن تو اون شرایط تنها چیزی بود که دلم نمیخواست و نمیتونستم تحملش کنم. لب گزیدم و تو صندلی فرو رفتم. تا نزدیک غروب عمران کل خیابونای شهر رو چرخید. بدون هیچ حرفی. بینمون سکوت بود و سکوت. ولی من سبک شده بودم. حداقل یکم از سنگینی باری که روی دوشم بود کم شده بود و میتونستم نفس بکشم. جلوی در خونه که وایساد نفس عمیقی کشیدم و
نگاش کردم. عمران، حلالم کن. نمیخواستم اینجوری بشه. بدون هیچ حرفی نگاهش رو برگردوند و من بغض کرده از اتومبیل پیاده شدم. هوا اونقدر سرد بود و سوز داشت که میشد نم چشمامو بذارم پای سردی هوا. اما بغض گلومو چجوری واسه خانجون مجاب میکردم. به محض اینکه زنگ در حیاطو فشار دادم، عمران پاشو روی گاز فشار داد و رفت و حتی جواب خداحافظیمم نداد. حق داشت، خیلی هم حق داشت. اما من انگار حسابی نازک نارنجی شده بودم. تا تعقیب توقی میخورد، بغضم میگرفت و هوای گریه میزد به سرم. در حیاط باز شد و به جای خانجون مرجان دختر خانمو بزرگه رخ به رخم وایساد. به به دخترمو، ماشاءالله به حاجمو، چقدر منورالفکر شده میذاره دخترش تا این موقع شب بره پی نومزد بازی. گاوم زاییده بود، اونم چند قلو. تو شرایطی که حتی حوصله خودمم نداشتم، باید زخم و کنایه های این دخترم تحمل میکردم. سورکی لبخند زدم و سلام کردم. خوش اومدی دخترمو، اجازه میدی بیام تو؟ یا کل محل باید بفهمن دختر حاج صابر با نامزدش بیرون بوده. قیری به گردنش داد و پشت چشمی باسم نازک کرد و راهو باسم باز کرد. با دیدن خیلی عظیم کفشای نامنظم پشت در لبام آویزون شد. صدا همه زنای فامیل بود که کل حیاطو برداشته بود. سرخم کردم تا ببینم تو مهمونخونه چه خبره. یه لحاف مخمل قرمز پهن بود کف اتاق و تمام زنای فامیل دورش جمع بودن. خانجون تا نگاهش بهم افتاد لبخندش عمق گرفت. اومدی مادر؟ بیا تو که خوش موقع اومدی. داریم لحاف عروسی تو میدوزیم. ننه خانم استخاره کرده، خوب اومده. سورکی لبخند زدم و سعی کردم اون فکرای شومه تو سرمو پس بزنم. هولکی رختمو عوض کردم و رفتم کمک زیور واسه پذیرایی از مهمونا. خانجون تمام زنای فامیلو دعوت کرده بود. ننه باجی خانم نوه عمه سیما رو که پسر بود فرستاد وسط لحاف و بهش تاکید کرد چند قدم بره و برگرده، به امید اینکه بچه اولمون پسر بشه. تمام مدتی که تو خونمون عین حموم زنونه ولوله به پا بود، من دلم عین سیر و سرکه می جوشید. می ترسیدم هر آن زهر خانم و محتاج از راه برسن و جنجال بپا کنن. به زور خودم رو نگه داشتم تا آخر شب. وقتی مهمونا رفتن چپیدم تو اتاق. خدا رو شکر اون روزا خانجون اونقدر سرش شلوغ بود و درگیر جهیزی آماده کردم بود که پاپیچم نشد. از فردای اون روز هر بار که میخواستم برم مدرسه، دم در حیاط و تو کوچه پس کوچه ها پی عمران میگشتم. نمیدونم چرا انتظار داشتم بعد از شنیدن حرفام بیشتر مراقبم باشه. ولی نبود. یعنی انتظار من اصلا به جا نبود. 3 هفته از اون روزی که سنگامو باهاش واکندم میگذشت و من هیچ خبری ازش نداشتم. خانجون مشغول شده بود و هی سراغش رو از آقام میگرفت. 3 هفته بود که حتی یه توک پا هم واسه احوالپرسی خانواده‌ام به خونمون نیومده بود. با اینکه به هم خوردن این نامزدی خواسته خودم بود، ولی ترس افتاده بود به جونم. وقتی آقام گفت 3 هفته است که عمران حجره هم نیومده، قلبم از تپش افتاد. حال اون روزای منو فقط یکی عین خودم میفهمه. احساس بیچارگی و بدبختی و بی‌ارزشی داشتم و حس می‌کردم هر آن ممکنه کل دنیا آوار بشه رو سرم. تمام دلخوشیم به زهره خانومی بود که هر روز عصر با خانجون وعده می‌کرد واسه خرید کردن و همچنان وعده هاشون پا بر جا بود. اواسط بهمن ماه بود. دقیقاً 3 هفته و 4 روز میشد که عمرانو ندیده بودم. نه که دلتنگش باشم، نه. دلنگران تهمونده ی آبرون بودم. خانجون و زهره خانم رفته بودن بازار و من طبق معمول به بهونه درس خوندن تک و تنها تو خونه نشسته بودم. دمدمای غروب بود و هوا رو به تاریکی میرفت. کنار بخاری نفتی در حالی که 4-5 تا کتاب پیش روم باز بود نشسته بودم و زانوهامو بغل گرفته بودم که زنگ در حیاط به صدا در اومد. خیال کردم خانجونه. کلافه و بیحال بدون اینکه چیزی تنم کنم دویدم سمت در حیاطو بازش کردم و گفتم چی شده همدم خانم؟ امشب زود اومدی. اما با دیدنش حرف تو دهنم ماسید. صورت همیشه ستیغ شدهش رو تحریش کم پشتی پوشونده بود و چشمای قهوه‌ای روشنش بی جون بود. میشه بیام تو؟ منی کردم و گفتم آخه تنها. به گوشه یه ایوون اشاره کرد. تو حیاط میشینیم. یکم حرف دارم باهات. نمیخوام کسی بفهمه. بی حرف و آروم از جلوی در کنار رفتم و عمران وارد حیاط شد. اگه میگفتم از دیدنش خوشحال شدم دروغ نبود. با اینکه قیافش مغموم و گرفته بود ولی حضورش آرومم میکرد و کمی امید به هم میداد. گوشه ایوون جایی که از نم برف و آب شده در امون مونده بود نشست و نگاهش رو دوخت به منی که هنوز وسط حیاط با یه ژاکت کوتاه و یه شلوار گلگلی وایساده بودم. برو یه چیزی تنت کن، شاید حرفام طول بکشه. اینطوری یخ میکنی.
بی توجه به حرفش با فاصله ازش روی پله‌ای که نم داشت نشستم و گفتم چی شده عمران؟ نگاهش رو ازم گرفت و دوخت به آسمونی که غروب خورشید قرمزش کرده بود. این مدت همه جا رو گشتم. کل شهر، دهاتای اطراف. نبود رکسانا. اون بیشرف هیچ جا نبود. لامصب عین این برف آب شده رفته تو زمین. خجالت زده سر به زیر انداختم و گفتم میدونم. انگار که به خواستش رسیده باشه و گم و گور شده باشه. دلم میخواد خرخرش رو بجوام. رکسانا، من اصلا حالم خوب نیست. دارم دق میکنم. بغض گلومو چنگ مینداخت و خوب میفهمیدم که عمرانم بغض داره. هیچ حرفی نتونستم بزنم و فقط لب به دندون گرفتم. رکسانا، نگاش کردم. بی حرف. چشماش سرخ شده بود از هجوم اشکی که بهش اجازه باریدن نمیداد. یکم فرصت بده بهم. بذار با خودم کنار بیام. من آدم سنتی نیستم، ولی ضربه بدی خوردم. نه از اون لحاظی که دلم میخواست زن آفتاب مهتاب ندیده بگیرم و نه، به خدا تو هنوزم واسه من پاکترین دختر دنیایی. درد من اون بیشرفه که میخواست به من و حاجی ضربه بزنه و بره. که زد. چشمام خیس اشک شد و گفتم تمومش کن عمران. مجبور نیستی به پای من بسوزی. تموم رابطه ما ختم میشه به یه حلقه. بیا اینم بگیر. انگشتر نشونم و از دستم در آوردم و گرفتم سمتش. دست سردم و تو مشتش گرفت و انگار برق به هم بست کرد. 41 روز از اون روز شوم میگذشت و من حتی از سایه خودم هم وحشت داشتم. چه برسه به لمس دست مردی. ترسیده دستم و پس کشیدم. تلخ خندید و گفت درد من اینه رکسانا. اون روحتم نابود کرده. قلبتم مریض کرده. یه آدم معمولی نباید اینجوری رفتار کنه. بوق کرده سر زدم به انگشتر نشونی که پرت شده بود روی برفا. سختم اینجوری ببینمت و اون راست روی همین زمین راه بره. میفهمی چی میگم؟ قلبم تیر میکشه از درد به خدا. قطره اشک سمجی که تا اون لحظه نگهش داشته بودم چکید روی گونم و من هرسی با آستین شاکتم پاکش کردم و گفتم تو اگه منو کنار بذاری حالم بهتر میشه. تا وقتی اسمت رو من باشه اوضاع همینه. تا وقتی ناموستم حالت خوب نمیشه. ولی وقتی دوباره بشم دختر حاج صابر آروم میشی. میفهممت عمران. راحت نیست کنار اومدم با این موضوع. با انگشت اشاره به سینه‌اش ضربه زد و گفت پس تکلیف دلم چی میشه؟ جواب اونو کی میده؟ چون هم لرزید و همون لحظه سنگ در حیاط زده شد. عمران کلافه دستی به صورتش کشید و نفسشو پرهرس بیرون داد. دستپاچه انگشترمو از روی زمین برداشتم و دستم کردم و دویدم سمت در. صدای خوشوبش خانجون و زهره خانم از پشت در بسته‌ام به گوش میرسید. از حضور عمران توی حیاط خونمون، اون هم درست وقتی که کسی خونه نبود، خجالت میکشیدم. درو که باز کردم خانجون با اصرار سعی داشت زهره خانومو بکشونه تو خونه. عمران لبخند خجلی به لبش زده بود و نگاهشون میکرد. زهره خانم زودتر از خانجون متوجه حضور عمران شد. به به شاه پسر، مزاحم که نشدیم مادر. از خجالت لب به دندون گرفتم که زهره خانم با ذوق گونه‌مو بوسید و گفت قربون حجب و حیای عروسم برم. عمران من شیطونه، میشناسمش. تو چرا خجالت میکشی آخه؟ خانجون با اینکه از اومدن عمران خوشحال بود سعی میکرد بروز نده و به قول خودش زیادی اشتیاق نشون نده. خوش اومدی عمران خان. والا نیومدی درست وقتی اومدی که هیچ کسی خونه نبود. خب یه وقتی می اومدی که همه باشیم ببینیمت. حاجی چشم برات بود. با این حرف خانجون بیشتر خجالت کشیدم و دیدم که عمرانم معذب شده. شرمنده حاج خانم. خواستم رکسانا رو ببینم هول هولکی شد. خانجون خنده با نمکی کرد و گفت حالا بفرمایی تو. معلومه حسابی تو حیاط وایسادین سینه پهلو میکنی. رکسانا مادر برو تو سماور رو زیاد کن. چشمی گفتم و پاتون کردم سمت مطبخ. زهره خانم از خدا خواسته همراه خانجون وارد خونه شد. ولی مشخص بود عمران مجبورن مونده. اما به روی خودش نمیاره. هول هولکی یه چای بیرنگ ریختم و بردم واسه شون. عمران یه لبخند زورکی رو لبش بود و کنار بخاری نشسته بود. خانجون و زهره خانم گرم برنامه‌ریزی واسه عروسی بودن. سینی چای به دست کنارش نشستم. آروم گفت ببخشید که به خاطر من تو این وضع گیر کردی. به خدا نمیخواستم. با صدای زهره خانم چشم ازم گرفت. 25 روز بیشتر نمونده تا تاریخ عروسی. عمران هی اصرار داره عروسی رو بندازیم تو عید که هم هوا بهتر شده باشه هم وقت بیشتری داشته باشیم. با این حرف زهره خانم قلبم شروع کرد به تندتر زدن. دوستای مهربونم، اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم
با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید. و حالا ادامه داستان. بوسده نگاش کردم و خانجونم عین من زور زده بود بهش. کمی دستپاچه شد ولی سعی کرد خودش رو نبازه. خب نه، آخه میدونید من دیدم خیلی هولکی دارین خرید میکنین. گفتم بذاریم تو عید که هم هوا بهتر بشه، هم شاید بیشتر وقت داشته باشین. خجالت زده سرمو زیر انداختم. کاملا مشخص بود عمران لای منگنه گیر کرده و نمیتونه کاری کنه. وقتش بود یه خودی نشون بدم و به دادش برسم. اتفاقا به نظر منم اینجوری بهتره. مدرسه همون موقع تعطیل شده و راحت تریم. سعی میکردم نگاهمو از روی گلای قالی بلند نکنم که مبادا خانجون مچمو بگیره. خانجون نفس پرهرسی کشید و گفت چه میدونم والا، باید با حاجی حرف بزنم ببینم اون چی میگه. زهره خانم فارغ از غم دنیا ضربه‌ای به زانوی خانجون زد و خندید. اینجوری بهترم هست. میتونم اون پارچه مخمله رو سفارش بدم یکی که میره تهرون واسم بیاره. خانجون زورکی لبخند زد و من قشنگ حس میکردم چقدر کلافه و خسته است و داره ثانیه شماری میکنه واسه رفتن مهمونا تا حسابی گوشمو بپیچه و بفهمه چی شده که پسر حاجی میخواد تاریخ عروسی رو عقب بندازه. عمرانم عین من پی به حال سردرگم خانجون برده بود که واسه رفتن دست میکرد. نزدیکای شام بود که عمران پا شد و زهره خانومم به ناچار از جاش بلند شد. خانجون سرسری تعارفشون واسه شامی که هیچ خبری ازش نبود کرد و زهره خانومم فهمید میل چندانی به موندنشون نداره. به محضی که عمران و مادرش رفتن خانجون هجوم آورد سمتم. رکسانا، راستشو بگو چه غلطی کردی که به سر دست میکنه واسه عروسی گرفتن؟ سورکی لبخند زدم و گفتم چرا اینقدر هرس میخوری همدم خانم؟ حالا مگه چی شده؟ والا به خدا که 4 روز اونورتر آسمون خدا رو به زمین نمیاره. هرسی چشماشو تو کاسه چرخون. آره منم خرم باورم شد. پسر وعده ظهر پنجشنبه هر هفتش غلط نمیشد. یهو رفت 3 هفته نیومد. حالا هم که اومده میگه عروسی رو عقب بندازیم. مونده بودم که چی بگم که حرفمو باور کنه. خانجون حسابی از دستم هرسی بود و خیال میکرد همش تقصیر منه که عمران میخواد عروسی رو عقب بندازه. گرچه فکرش همچین بیرا هم نبود و حق داشت. تا وقت اومدن آقا جون خانجون همینجور سینجینم میکرد و سرم غر میزد. موقع خوردن شامی که با شنیدن غرغرای خانجون به زور و با حواس پرتی حاضر کرده بودم، خانجون کل ماجرا رو واسه آقام تعریف کرد. آقام زیر چشمی نگام کرد و گفت عیدم خوبه همدم خانم، هرس چیو میخوری؟ این وسط آخرش سر میگیره. دیر یا زود داره ولی سوخت و سوز نداره. انگار آقا جون با این حرفش میخواست یه جورایی منم تهدید کنه که خیال نکنم با این بازی‌ها میتونم از زیر این وسط در برم. به درخواست عمران و موافقت آقام تاریخ عروسی موکول شد به 5 روز عید نوروز. زمستون بار و بندیلشو داشت کم کم جمع میکرد و بهار قصد اومدن داشت. 2 روز از اون روزی که عمران اومد و تو حیاط با هم حرف زدیم میگذشت. سر کلاس درس نشسته بودم و فکرم 1000 راه میرفت. نمیدونم چی شد که بی هوا یاد پالتویی افتادم که جا مونده بود تو بقالی مجید و من اصلا یادمم نبود باید برم سرپختش. تصمیم گرفتم بعد از مدرسه یه سر برم بقالی. با اینکه اون ساعت کوچه ها شلوغ بود و ممکن بود هر آن یکی منو اونجا ببینه، ولی چاره ای نبود. آقام به غیر از رفتن و برگشتن از مدرسه قدغن کرده بود که تنهایی جایی برم. زنگ آخر که خورد هولکی وسایلمو جمع کردم و قبل از اینکه کوچه ها پر بشه از بچه محصل از مدرسه دویدم بیرون و یه نفس تا بقالی مجید دویدم. سینم از شدت دویدن میسوخت. حتی دلم نمیخواست روی مجیدو ببینم، چه برسه به اون بقالی نحس و شومش. ولی چاره چی بود؟ به بقالی که رسیدم اخمامو بیشتر از قبل در هم کردم و تقه‌ای به شیشه تازه دستمال کشیده شدهش زدم. سلام مجید خان. شرمنده. چیزه؟ مجید تا نگاهش بهم افتاد صورتش گرفته و اخماش در هم شد. بفرما دختر حاجی. چیزی شده؟ نمیدونستم باید چی بگم و اصلا چه جوری بگم. اومدم پی اون پالتویی که اون روز اینجا جا مونده. منو کردم و گفتم اون روز یه پالتو از من اینجا موند. اومدم سر وقتش. چشماشو تنگ کرد و گفت کدوم روز؟ بعد انگاری که یاد اون روزو حال هوای من و کاوه افتاده باشه لب به دندون گرفت و گفت کاوه برداشت با خودش برد، گفت میرسونه به دستتون. خیال میکردم داده باشه بهتون بعد رفته باشه تهران. ترسیده نگاش کردم و گفتم نه چیزی بهم نداد، من دیگه ندیدمش. لبخند مسخره‌ای زد و گفت شاید چون شنیده با پسر حاج حسین شیرینی خوردین دیگه نیومده. نیش تلخ کلامشو حس کردم
اما به روی خودم نیاوردم و بدون هیچ حرف اضافه ای از بقالی زدم بیرون. نگاه مجید یه جوری بود که انگار میخواست بهم حالی کنه که من با نامزد شدن با پسر حاج حسن به کاوه نارو زدم. بدتر از نگاه مجید سمیرا بود که این جزامیا با هم رفتار میکرد و ازم فاصله میگرفت. به جز سمیرا کسی رو نداشتم که بتونم ازش سراغ کاوه رو بگیرم و حتی زندایی فوزیه هم بعد از نامزدی من پاشو تو خونمون نذاشته بود که بخوام از طریق اون بفهمم کاوه کجاست و چی به سرش اومده. هنوز چند قدمی از بقالیش دور نشده بودم که با صدای بوق ممتد ماشینی که پشت سرم وایساده بود پریدم هوا. عصبی برگشتم سمتش تا چند تا بد و بیراه نثارش کنم که با چهره در هم عمران چش تو چش شدم. سرش رو از شیشه اتومبیل داد بیرون و گفت بیا بالا میرسونمت. چند تا رهگذری که توی کوچه بودم با دقت نگامون کردن. واسه همینم ناچارن دور زدم و در جلو رو باز کردم و نشستم. بی هوا یاد روزای اولی افتادم که هر بار اتومبیل رو دور میزد و درش رو خودش واسم باز میکرد. حتما از چشمش افتاده بودم که دیگه عین اون روزا بهم احترام نمیذاشت. اینجا چی کار میکردی رکسانا؟ همون یه بار واسه درس عبرت نشد؟ خجالت زده سر به زیر انداختم و گفتم پالتوم جا مونده بود. خانجون هی سراغش رو میگرفت. مجبور شدم بیام سر وقتش. اتو رو روشن کرد و راه افتاد. راهی که پیش گرفته بود خلاف راه خونه بود. بدون اینکه اعتراضی کنم به پشتی صندلی تکیه کردم و سر زدم به خیابونای اطراف. خب گیج و گنگ نگاش کردم که هرسی پاشو روی گاز فشار داد و گفت میگم خب پس اون پالتویی که به خاطرش پا شدی رفتی تو اون خراب شده. عصبی بود و من تا به حال عمرانو اینجوری ندیده بودم. گفت دست کاوه‌ست. میخواسته برسونه به دستم که دیگه نشده. عصبی روی فرمون ضربه زد. نیار اسم اون کثافتو به زبونت. از ترس و خجالت بغض کردم. کارم به جایی رسیده بود که حتی عمرانم از راه نرسیده به خودش حق میداد سرم داد بزنه. بعد از چند دقیقه که با سرعت تو خیابونای یخ بسته رانندگی کرد انگار کمی آروم گرفت و از کارش پشیمون شد. اتومبیلو کنار خیابون پارک کرد و برگشت سمتم. ببخشید رکسانا، نمیخواستم ناراحتت کنم. به خدا تحت فشارم. به زور بغضم و قورت دادم و گفتم عیب نداره، حق داری، ولی خب تا کی قراره کشش بدی؟ زودتر تمومش کن. اینجوری خانواده ها هم کمتر عذاب میکشن. کلاف نفسشو بیرون داد. نمیشه رکسانا، به غیر از دل من و آبروی تو آقام و آقاتم نابود میشن. هرچی با خودم کلنجار میرم میبینم نمیتونم به همش بزنم. اما آخه اینجوری اصلا بیا از این به بعد راجع بهش حرف نزنیم. هان بیا خیال کنیم یه خواب بوده همش. بیا فراموشش کنیم. رکسانا اینجوری به نفع هم است، علل خصوص تو. شرمنده چشم ازش گرفتم و گفتم ولی من دلم نمیخواد واسه خاطر من اذیت بشی. دوست ندارم به خاطر من فداکاری کنی. حق تو یه دختر پاک و دست نخورده است. رکسانا تو رو خدا اینقدر این حرفو تکرار نکن. اینقدر خودتو دست کم نگیر. از تو پاکتر واسه من نیست، ولی یه قولی بهم بده. منتظر نگاش کردم. تحریشش بلندتر و صورتش تکیده تر شده بود و میشد فهمید این مدت چه عذابی کشیده. قول بده دیگه نه حرفشو بزنی، نه اسمشو بیاری، نه پاتو توی اون بقالی نحس بذاری. قول بده رکسانا. انگوش کوچیکه یه دست راستشو آورده بود بالا. عین بچه‌های 4-5 ساله. همونقدر پاک، همونقدر صادقانه. انگوش کوچیکه دست چپمو تو انگشتش قفل کردم و گفتم قول میدم. لبخند محوی زد و من سعی کردم پس بزنم اون حس بدی رو که با لمس انگشتش بهم دست میده. اون روز توی اون اتومبیل با عمران به هم قول دادیم که فراموشش کنیم. فراموش که نه، در اصل دیگه به روی هم نیاریم که چی بینمون گذشته. بعد از اون روز حالم بهتر شد. انگار یه نور و امید تابید به زندگیم. عمران سر قولش موند. دوباره شد همون عمران سابق، پر انرژی و خوش صحبت. هفته 1-2 بار می اومد خونمون و گاهی بعد از مدرسه می اومد دنبالم و با هم تو شهر چرخ می زدیم. حالم کنارش خوب بود، مخصوصاً که حسابی مراعات روح زخم خوردم رو می کرد و مواظبم بود. روزای زندگیم با حضور عمران و فکر به آینده می گذشت. زمستون با آخر رسیده بود و شهر حال و هوای بهار برداشته بود. خانجون و خاله ملوک ریز به ریز وسایل جهیزیه‌ام آماده کرده بودن. چیزی نمونده بود به جشن عروسیمون. کمتر از 1 هفته. همه به هول و بلا افتاده بودن. حتی خودم. حتی منی که هیچ دل و دماغی واسه جشن نداشتم، ذوق سرازیر شده بود به قلبم. درست 2 روز مونده بود به عید که کل فامیل جمع شدن خونمون واسه بردن جهاز عروس.
آقام 5 تا وانت جهاز داد به دخترش و همه به به و چهچه را انداختن واسه سلیقه خانجونم. حاج حسن واسه من و عمران یه خونه بزرگ آماده کرده بود. چند تا کوچه بالاتر از خونه آقا مینا و دیوار به دیوار خونه خودشون. همه واسه چیدن جهاز رفتن به جز من و خانجونم. دل تو دلم نبود واسه دیدن اون خونه و اسباب اساسیه‌ای که خانجون سالها واسش زحمت کشیده بود. ولی خب رسم نبود خود عروس تا شب عروسیش بره تو خونش. آخرای شب بود که همه خسته و کوفته برگشتن. چشمم به دهن زهرا دختر خاله ملوک بود تا از قشنگی خونم بگه و من قند ته دلم آب شه. وای رکسانا، خوش به سعادتت. یه خونه کاملا سوا از مادر شوهر. به خدا بهشت بود، عین کاخ. 3 تا اتاق داشت. باورت میشه 5 تا ماشین جهازو چیدیم، بازم جا بود به جون خودم. خاله ملوک سوغلمه‌ای به پهلوش زد و گفت هی دختر یواش، عین ندید بدیدا حرف میزنی. هر کی ندونه خیال میکنه خونه ندیده ای. صحرا بی قلقش خندید و گفت مگه دیدم مادر؟ والا که خونه های ما اصلا خونه نیست، لونه کفتر و مرغه. با این حرفش خندم گرفت. اون شب و تا صبح با رویای اون خونه سر کردم و واسه خودم رویا بافتم. صبح با صدای خانجون از خواب پریدم. رکسانا مادر، پاشو. عمران اومده سراغت، میگه میخواد ببرتت یه جایی. کار واجب داره حتما. پاشو دخترم. پاشو سریع آماده شو. هر زده از رخت خواب پریدم بیرون. با اینکه حال روحیم بهتر بود، اما من هنوزم اون رکسانای سابق نشده بودم. هر تقی که به توقی میخورد قلبم از جا کنده میشد و زانوهام میلرزید. ترسیده نگاش کردم و گفتم چی شده مگه؟ شونه‌ای بالا انداخت و گفت چه میدونم والا، صبح کله سحر چی کارت داره؟ بیا برو حاضر شو، خودم اینجا رو جمع میکنم. هولکی آب سردی به صورتم زدم و لباسم رو عوض کردم و بی توجه به غرغرای خانجون که داد میزد شکم خالی از خونه نزنم بیرون، دویدم سمت حیاط. چشمم که به صورت خندون و لباسای مرتب توی تنش افتاد، قلبم آروم گرفت. سلام، چی شده کله سحری اومدی سر وقتم؟ خندید و گفت علیک سلام دختر حاجی. کله سحر کجاست؟ ساعت 9 صبحه. اومدم دنبالت، بریم یه جای توپ صبونه بخوریم. نفس عمیقی کشیدم و چپ چپ نگاش کردم. به خدا قلبم از جا کنده شد عمران. ترسیدم، گفتم چی شده که این موقع اومدی دنبالم آخه؟ با لبخندی که روی لب داشت در اتومبیل واسم باز کرد. ببخشید دیگه، به قول فرنگی‌ها میخواستم سورپرایزت کنم. حالا بشین ببین کجا میخوام ببرمت. با ذوق نشستم و عمرانم کنارم نشست. آواز میخوند و گهگاهی نگام میکرد. نمیشد گفت عاشقش بودم. نه، اصلاً. دیگه من بعد از کاوه نمیتونستم عاشق کسی باشم. ولی حس خوبی داشتم کنارش که به 1000 تا عشق و عاشقی میارزید. اونم عشقی که من از سر گذرونده بودم. اتومبیل که از حرکت ایستاد دور و برمو نگاه کردم. جلوی خونه حاج حسن وایساده بودیم. وای عمران، کاش گفته بودی میایم اینجا، یه لباس درست و درمون تنم میکردم. ببین چی تنم تو رو خدا. خنده با نمکی کرد و گفت عین پیژامه بابا بزرگ خدا بیامرزمه. به شلوار تو خونه ایم اشاره میکرد که از بس عجله کرده بودم فراموش کرده بودم عوضش کنم. نمیدونم چطور خانجون متوجه نشده بود که بهم بگه. هرسی مشتی حواله بازوش کردم و گفتم خیلی نامردی، من خجالت میکشم این ریختی. خندش اوج گرفت و میونه قهقه گفت نمیریم خونه حاج حسن که رکسانا خانم، میخوایم بریم خونه خودمون. نگاش کن، اونه که یه درخت پرتقال تو حیاطش داره، تازه جوونه زده. سوق زده رد انگشتشو گرفتم و زور زدم به خونه‌ای که نشون میداد. یه خونه با نمای خوشگلی که یه درخت پرتقال از دیوار حیاطش سرک کشیده بود تو کوچه. بوس زده و با ذوق لب زدم عمران، باورم نمیشه، خیلی قشنگه، خیلی. خندید و با ذوق نگام کرد و گفت هنوز توشو ندیدی، بودو بیا بریم که آشمون یخ کرد. ناباورانه نگاش کردم. با خنده پیاده شد و سطل کوچیک آش و نون بربری داغ رو از روی صندلی ماشین برداشت و با سر اشاره کرد که منم پیاده شم. ذوق داشتم، خیلی هم ذوق داشتم. اون خونه رویای هر دختری بود و یه دختر تو شرایط من بیشتر از هر کسی قدرشو میدونست. خجالتو کنار گذاشتم و دست کلید توی دستشو قاپیدم و دویدم سمت در حیاطی که مشخص بود تازه رنگ خورده. صدای خندش بیچید توی کوچه که میگفت مواظب باش لیز نخوری، حیاطو تازه شستم. قفل در حیاط که باز شد تمام وجودم چه شد واسه دیدن اون خونه. یه حیاط 40-50 متری که عطر درخت پرتقال تمام فضاشو پر کرده بود. یه حوض کوچیک وسط حیاط و باغچه‌های مستطیل شکل کوچولو دور تا دور دیوار حیاط. اینجاها رو میخوام میخک و زنبق بکارم.
برگشتم سمتش. کل اجزای صورتش میخندید و به باغچه‌ها اشاره میکرد. حوض آبی رنگ وسط حیاط رو با انگشتم نشون دادم و گفتم 3 ماهی هم واسه اون تو بگیر. ماهی گلی قرمز. با ذوق من لبخندش بیشتر جون گرفت. چشم، شما جون بخوا. با خنده پله‌های بلند ایوونش رو 2 یکی کردم و هولکی قفل در ورودی سالن رو باز کردم. عمران به لرزش دستام و حرکت ذوق زدم میخندید و منم خندم میگرفت. زهرا حق داشت. الحق که خونه قشنگی بود. دیواره رنگ روغن خورده صدفی و سقف گچگاری شده طلایی رنگ و مغز پسته‌ایش دل از آدم میبرد. سالونی که 2 مبل قهوه‌ای رنگ چرمی دیوارش رو احاطه کرده بود و راهرویی که به نظرم ختم میشد به اتاق خوابا. از این طرفیا. من که میدونم دنبال آشپزخونه میگردی. اینجاست. سرچرخوندم سمت عمران که به ته راهرو اشاره میکرد. ذوق زده دویدم سمت مطبخ. کابینت‌های کرم قهوه‌ای و کاشی‌های کرم طلایی. قشنگ بود و دلباز. عمران صندلی میز غذاخوری کوچیک وسط آشپزخونه را عقب کشید و گفت اول یه چیزی بخوریم بعد بیافتیم به جون خونه. همون جوری که میشستم رو صندلی بوسده نگاش کردم و گفتم به جون چی؟ خندید و یه تیکه نون بربری کند و توی سطل آش فرو کرد. من که میدونم دلت میخواد تمام این وسیله ها رو به سلیقه خودت بچینی. دختر خالت میگفت خیلی دوست داشتی بیای. اما نتونستی. باورم نمیشد این همه خوب بودنشو. انگار رویا بود. از اون رویاهای شیرینی که میترسی هر لحظه از خواب بپری و هر چی دیدی دود بشه بره هوا. بغض کرده لبخند زدم. باورم نمیشه عمران. انگار دارم خواب میبینم. چجوری این همه خوبی تو؟ با نمک خندید و گفت تو خوبی که منو خوب میبینی رکسانا خانم. با اینکه بهش قول داده بودم دیگه به چیزای بد فکر نکنم، ولی هر بار که این رفتاراشو میدیدم یه فکر لجوجی عین مته میافتاد به جون آرامشم که این مرد حق من نیست. حق منی که پاکی و دخترونگیم رو به پای یه حماقت باخته بودم. اون روز یکی از شیرین ترین روزای عمرم بود. کنار عمران صبونه خوردم و بعدش کمک کرد جای چند تا از وسیله ها رو عوض کنیم. آقام و خانجون واسه جهیزیه سنگ تموم گذاشته بودن. سرویس خواب چوبی عسلی رنگی که دختر خالم معتقد بود شبیه تخت خواب شهبانو فرحه. رو تختی شیری توری دوزی شده ای که میدونستم هنر دست خاله ملوکه. گوشه به گوشه یه خونه پر بود از وسیله های قیمتی و چشمگیر. لبخند از روی لبم کنار نمیرفت و عمران هم با دیدن ذوق من بیشتر ذوق میکرد. تا نزدیکیای ظهر درگیر وسایل خونه بودیم. اگه به خودم بود که تا شب بدون نهار و شام حاضر بودم همونجا بمونم و کیف کنم از دیدن زندگی. ولی عمران نگران آقام و خانجون بود. رکسانا جان بیا بریم دیگه. داره ظهر میشه. باید سر وقت لباس عروسم بریم. میترسم آقا دلخور بشه. آخه خیلی وقت بیرونی. مظلوم لب برچیدم و گفتم نمیشه نهار بمونیم. اصلا خودم یه چیزی میپزم. تو رو خدا اصلا میریم سراغ لباس. عین بچه‌ها صدامو نازا کرده بودم و التماسش میکردم. میدیدم سخت بین دو راهی گیر کرده و دلش نمیاد دلمو بشکنه. میدونی که من از خدامه، ولی میترسم آقات بدش بیاد. ناچار کوتاه اومدم که ای کاش نیومده بودم، که ای کاش اون روز بیشتر پافشاری میکردم و جوفامو توی یک کفش فرو میکردم که تو خونمون بمونیم و لااقل کمی بیشتر لذت ببرم از گوشه و کنار اون خونه‌ای که شده بود رویای هر شبم.